ستارخان دریانورد چی شد؟ یکی از پاساژهای قدیمی ستارخانه. بیا بیا بحث بی‌خاصیتی رو باید بکنیم بحث پرفایده بکن بافتش خیلی قدیمیه.
آتیش میزنه. این یکی درش یکی از این تو پشتیه بود. سر چهارش اومده بود. خندیدی همش. اینم زیر همکف مخفیه یک پاساژ مفید. ولی شیشه ها لازم.
امیدوارم که خوشتون باشه. تقریبا بخش آبش اینجا اوکی کم بود آب داریم.